در سال 959 پس از میلاد فرمانده چائو کوانگین امپراتور سانگ شد. او احتمال میداد که طی 1 یا 2 سال به قتل برسد. پس به دنبال راهکاری برای پایان دادن به این دور باطل افتاد. سانگ کمی پس از رسیدن به مقام امپراتوری دستور داد مهمانی باشکوهی برگزار کنند. امپراتوری جدید را جشن بگیرند و قدرتمندترین فرماندهان ارتش را به این مهمانی دعوت کنند. پس از آنکه غذاهای گوناگون سرو شد، محافظان و دیگر خدمه را به جز فرماندهان مرخص کرد. فرماندهان با دیدن این وضعیت ترسیدند که مبادا با یک ضربه شمشیر سانگ از پا درآیند. اما امپراتور خطاب به آنها گفت: تمام روز شما با ترس گذشت و من هم مانند شما حتی وقتی در بستر خواب هستم از ترس جانم خواب به چشمانم نمی آید. چه دلیلی دارد که یکی از شما رویای بر تخت نشستن را در سر نداشته باشد؟ من در وفاداری شما تردیدی ندارم، اما اگر بر اثر گردش روزگار از وظایف خود سرپیچی کنید و برای رسیدن به مقام و ثروت بخواهید رودای زرین امپراتوری را به تن کنید، چطور می توانید از آن خودداری کنید؟ فرماندهان که نگران زندگیشان بودند اظهار بیگناهی و وفاداری کردند. اما سانگ ایده دیگری داشت. بهترین راه برای لذت از زندگی این است که انسان در آرامش از ثروت و احترام برخوردار باشد و از آن لذت ببرد. اگر تصمیم بگیرید فرماندهی را رها کنید، من آماده ام تا به شما املاک خوب و خانه زیبا بدهم، جایی که بتوانید در آن با همسر و عزیزانتان در رفاه کامل زندگی کنید. فرماندهان از این ترفند سانگ بدشان نیامد. روز بعد تمامی آنها نامه استعفای خود را تقدیم کردند و با عنوان جدید نجیب زادگان کشور بازنشسته شدند. یک بار هم سانگ بدون آنکه از قدرتش استفاده کند، تعدادی از دوستان گرگ صفتش را که به احتمال زیاد به او خیانت می کردند به بره‌های رام و مطیع تبدیل کرد. سانگ تا چند سال بعد به لشکرکشی‌های خود برای امنیت حکومت ادامه داد. در سال 971 پس از میلاد، کینگ لیو از استانهای جنوبی پس از سالها شورش سرانجام تسلیم او شد و دست دوستی به سمت او دراز کرد. سانگ در کمال ناباوری لیو به او مقامی در دستگاه امپراتوری داد و او را به قصرش دعوت کرد تا بر دوستی تازه خود مهر تایید بزند. وقتی کینگ لیو جام نوشیدنی را که سانگ به او تعارف کرده بود در دست گرفت، ترسید که مبادا در آن سم باشد. پس با التماس گفت: جرم این بنده حقیر آنقدر سنگین است که بیشک سزاوار مرگ هستم، اما تمنا می کنم از جان این بنده خود درگذرید. در حقیقت من جرأت نوشیدن این جام را ندارم. امپراتور سانگ خندید، جام را از لیو گرفت و خود آن را سر کشید. هیچ سمی در کار نبود. از آن پس لیو با اعتمادترین و وفادارترین دوست او شد. در آن زمان چین به حکومت‌های بسیار کوچکتری تجزیه شده بود. هنگامی که چی انشو پادشاه یکی از این حکومت‌ها شکست خورد، وزیران سانگ به امپراتور توصیه کردند تا این شورشی را زندانی کند. آنها مدارک بسیاری ارائه کردند که ثابت می‌کرد او هنوز در حال توطئه برای قتل سانگ است. با این حال وقتی چی انشو به دیدار امپراتور آمد، سانگ به جای آنکه دستور بازداشت او را دهد، به او احترام گذاشت. سپس به او بسته‌ای داد و گفت وقتی نیمی از راه را طی کرد آن را باز کند. چی انشو در مسیر بازگشت بسته را گشود و تمام مدارکی که خیانتش را ثابت می کرد در آن بسته دید. او فهمید سانگ از توطئه‌های او خبر داشته اما او را آزاد کرده است.
این جوانمردی بر او اثر کرد و به یکی از وفادارترین همپیمانان سانگ تبدیل شد.